هوادار گرم میشو وقت استفاده از رنگای شده تابستونیه. ویدیو امروز خوراک دخترای ادایی ژاموره، از رنگش گرفته تا مدل دسته و حتی مدل باز و بسته شدنش که همینجوری که دارین توی تصویر میبینین اصلا یه ادای خاصی درونش پنهان شده. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج داریم به تقریباً 30 متر نخ ماهیگیری شماره 7، تقریباً 200 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 برای دسته کیف و تقریباً 300 گرم مهره سایز 10 برای بدنه کیف. خیلی خب بچه‌ها، برای شروع تقریباً 150 سانت از نختون جدا کنین، یعنی که دو دستتون رو باز کنین و به اون اندازه نخ جدا کنین. اینجوری نه بلند نه کوتاه و تقریباً میشه 150 سانت. حالا 4 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل چهارمی و یا همون آخری رو بگیرین توی دستتون، بیارینش سر نخ. سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد کنین یا به اصطلاح ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل این سر نخ بندازین. به این شکل سومی رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به این شکل ببافین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین. بچه این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم چون که نختون در ابتدا جدیده و اگه این کار انجام ندین در ادامه یه سر نختون کوتاه و یه سر نختون بلند میشه. این باعث میشه که نخ به یه ثباتی برسه تا چند تا خونه اول و دیگه یک اندازه باشه. خونه بعد رو هم به همین منوال 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی میبافین. سومی میندازین داخل یه سر نختون، سر دیگه نخ رو به صورت مخالف ازش رد میکنین، همسر میکنین دو انتهای نخ رو و بعد میکشین. همسر کردن رو تا 3-4 تا خونه اول ادامه بدین. به این شکل سومی خونمون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال. میکشین محکم. بچه فشار دستتون رو زیاد کنین تا در ادامه بافت صافتر و محکمتر و یک دستری داشته باشین. بچه همین روال رو ادامه بدین. این ردیف اولمونه که داریم میبافیم. ردیف اولی که داریم میبافیم تعیین کننده ارتفاع کیفتونه. هر چقدر این تعداد خونه‌های ردیف اول بیشتر باشه کیفتون بلندتر و مرتفع‌تره. من اینجا میخوام 6 تا خونه ببافم، یه دونه دیگه خونه میبافم تا برسیم به خونه آخر یا ششم ردیف اول. خیلی خوب، الان رسیدیم به بافت خونه آخر از ردیف اول. برای بافت خونه آخر از ردیف اول 3 تا دونه مهرتون رو بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل خونه آخر از این ردیفمون تشکیل شد و الان نخمون برگشته بالا و میتونیم ردیف دوم رو شروع کنیم. برای شروع ردیف دوم 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل این سر نختون که به سمت خارج بافت هست. این سومی رو دستتون نگه میدارین و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. حالا بچه‌ها خونه‌های بعد رو با یه روتینی که توی مروارید بافی زیاد انجام میدیم قراره ببافیم. به این شکل که بچه‌ها ببینین این نخ بالاتونه که به سمت بیرون بافته، این نخ پایینتونه که به سمت بافته. نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. به این صورت 2 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالا و با نخ پایین ببافین. به این شکل بکشین.
به این صورت دومی خونه از ردیف دومتون هم تشکیل شد. خونه‌های بعد رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. داخل نخ بالا 2 دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل خونه سوم از ردیف دوممون تشکیل شد. شما همین روتین رو ادامه بدین. من میبافم، خونه آخر از این ردیف رو میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب، رسیدیم به آخرین خونه از ردیف دوم. بچه‌ها اینجا نخ پایینتون رو از مهره کنارتون رد کنین اولا. و اینجا 2 دونه مهره بردارین و هر دو رو بندازین داخل نخ پایین. و با نخ بالا ببافین. به این شکل ردیف دوممونم تکمیل شد. بچه دیگه همین شکلی ادامه بدین، هی ردیف روی ردیف ببافین. یعنی الان روتین باف دقیقا هر کاریه که توی ردیف دوم کردیم توی همین ردیف کردیم، شروعش، پایانش، خونه‌های وسط. الان به این شکله که 3 دونه بعد مهره بردارین بندازین داخل این نختون که به سمت بیرون بافت هست و بافت رو ادامه بدین. من همین شکلی میبافم بچه‌ها. جایی که 2 سر نخم به 20 سانت آخرش رسید، یعنی کوتاه شد و به 20 سانت آخرش رسید، میام که بهتون بگم چجوری نخ رو مهار کنین و نخ جدید اضافه کنین و بافتتون رو ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا 4 تا ردیف بافتم و الان اینجا نخم به 15-20 سانت الی 30 سانت آخرش رسیده. هر دو سر نخم هر چقدر که دوست دارین بین 15 تا 30 سانت میتونین کار رو انجام بدین. خب و الان وقت اینه که نختون رو یه جوری مهار کنین که این قسمت دیگه باز نشه و همچنین یکم بافتتون محکم‌تر و صاف‌تر بشه. برای این کار باید چیکار کنیم؟ اولا که بچه‌ها موقعیت نختون رو توی این حالت داشته باشین. اینجا خیلی مهمه. میخوام الان این فلسفه اضافه کردن نخ رو اینجا بهتون بگم در ادامه، که مهمه این که به یاد داشته باشین که وقتی که میخواین نختون رو رد کنین قبلش، یعنی توی همچین موقعیتی نختون تو چه موقعیته، این رو به خاطر بسپارین. حالا بعد بهش میرسیم. الان واسه اینکه نختون رو رد کنین، یعنی چی اصلا رد کردن نخ؟ اینه که 2 سر نخ رو برین دقیقاً بین کل بافتی که تا حالا انجام دادین و محکم بکشید. این کار رو با هر 2 سر نخ انجام میدیم. همین شکلی میریم بین کل بافت. فقط نکته مهمش اینه که بچه‌ها وقتی دارین رد میکنین بین همون جایی که نخ هست برین، نخ هست از قبل، یهو نه مثلا از اینجا برین اون رو به رویه و به این شکل نختون بیفته وسط بافت. خب اینجوری نکنین، اینجوری زشته، تمیزی کارتون رو از بین میبره. همین شکلی 2 سر نخ رو رد کنین و محکم بکشین. من یکم اونورم رد کنم و یکی سر نخ رو هم. خیلی خب بچه اینجا ببینین دیگه بافت من باز نمیشه و الان میتونم 2 سر نخم رو از ته قیچی کنم و برم واسه ادامه کار. الان به این صورت شد بچه‌ها. بهتون گفتم یادتون باشه نختون قبل از اینکه رد کنیم کجا بود. خب اون رو به خاطر سپردین، یادتونه. حالا دوباره نخ جدیدتون رو بیارین و بچه‌ها نخ جدید رو دقیقاً همون جای اضافه می‌کنین که قبل از اینکه نخ رو رد کنین اونجا بودیم. کجا بودیم؟ اینجا بودیم دیگه. این شکلی این خونه رو بافته بودیم و الان نخمون آماده بود که ردیف
جدید رو اضافه کنیم، ببافیم. الان فرض کنین همون نخ قبلی است، شروع کنیم به بافت. یعنی چی؟ 3 تا دونه مهره برداریم بندازین داخل نختون که به سمت بیرون بافت هست و شروع کنیم به بافت. فقط نکتهش اینه که وقتی نخ جدیده تا 3 تا خونه اول نخ رو همسر کنیم و بعد بکشین. این فلسفه اضافه کردن نخ بود دیگه. از همین میتونید استفاده کنین. هر جا نختون کوتاه شد موقعیتش رو به خاطر بسپارین و بعد رد کنین و دقیقاً توی همون موقعیت نخ رو اضافه کنین و ادامه بدین. من الان 4 ردیف رو بافتم، ادامه میدم. میخوام 13 تا ردیف بشه. این تعداد ردیف ها در انتها طول کیفتون رو میسازه. میخواین هر چقدر این طول کیفتون بیشتر باشه همونقدر ادامه بدین. فقط حواستون باشه تعداد فرد باشه. من میرم 13مین ردیفم رو هم که بافتم نخم رو رد میکنم و همه اینا و بعد میام که با هم دیگه بافت رو ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من 13 تا ردیف رو بافتم همینجوری که میبینین و الان این طول کیف من و این ارتفاعشه. الان توی این مرحله میخوایم چیکار کنیم بچه‌ها؟ دوباره تقریبا 150 سانتی نخ جدا کنیم و الان میخوایم از اینجا شروع کنیم به بافت و حالت بافت کاهشی بریم و یه حالت تقریبا مثلث طور اینجا ببافیم. برای این کار نختون رو بیارین و نگاه کنین از یه گوشه این بافتتون شروع کنین. این خونه اول نه، این خونه دوم. نختون رو وارد این خونه دوم کنین به این شکل و حالا میخوایم شروع کنیم به بافت یک ردیف دیگه. بلدین دیگه. 3 تا دونه مهره بندازین داخل نختون و ببافین. تا 3 تا خونه اول هم همسر کنین. نختون جدیده. بچه‌ها همین بافت رو ادامه بدین، ببافین تا خونه یکی مونده به آخری. من میام بهتون بگم که اینجا چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها من بافتم. الان رسیدیم به خونه یکی مونده به آخری. اینجا نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین و اینجا قراره خونه آخر من باشه و بعد برم ردیف بالا و ردیف دوم رو ببافم. برای این کار 2 تا دونه مهرتون رو باید بندازین داخل نخ پایین و ببافین. بچه‌ها اینجا بهتون گفتم یه فرایند کاهشی رو باید انجام بدین توی حین بافت. همینجوری که دیدین از اون ور یه دونه خونه رو جا گذاشتیم و از خونه دوم شروع کردیم به بافت و همین شکلی ادامه دادیم و در انتها هم باید یه دونه از این خونه ها رو جا بذاریم و بافتتون رو توی این ردیف به اتمام برسونین. خب حالا اینجا دوباره ردیف بعدی هم به همین شکل بعد دوباره یه خونه جا بندازین و بعد شروع کنین به بافت ردیف فعلیتون. خب برای این کار باید ما میخوایم از اینجا شروع کنیم دیگه. از این خونه شروع کنیم به بافت. پس باید این 2 سرنخمون رو جابجا کنیم و برسونیم به این مهره از این خونه کناری. برای این کار این سرنختون رو از این مهره این مهره و در نهایت این مهره رد کنیم. ببینین یه سری مسیر مهره‌ای که از اینجا برسه به مهره مورد نظرتون. به این شکل و حالا اون یکی سرنخ رو چی؟ اون یکی سرنخ رو هم از این مهره این مهره و در نهایت این مهره مورد نظر رد میکنیم. به این شکل الان 2 سرنخمون داخل این خونه از این مهره دوم هست و آماده است که این ردیف رو شروع کنیم. 3 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل این سرنختون که به سمت بیرون بافت هست و ببافیم. به این شکل اولین خونمون از این ردیف دوم تشکیل شد. بچه ها ببینین ما اینجا اون مستطیلی که بافتیم 13 تا خونه داشت دیگه. اینجا
این ردیفی که شروع کردیم فرآیند کاهشی و 11 تا داره. این دفعه این یکی ردیف 9 تا و همین شکلی کم میشه دو تا کم میشه و هی پیش میره. پس این رو الان این ردیف رو ببافین تا خونه 9 و بعد بیاین که بهتون بگم چجوری ردیف بعدی رو ببافین. خیلی خب بچه ها، من این ردیف رو تا خونه یکی مونده به آخر یا همون خونه 9 از این ردیف بافتم. همینجور که میبینید این ردیف هم دوباره 2 تا دونه مهره، 2 تا دونه خونه از ردیف قبلیش کمتره و همین شکلی بافتمون داره به سمت مثلثی بودن پیش میره. بچه اینجا من نخم کوتاه شده، میرم ردیف میکنم و بعد میام که با هم دیگه بافت رو ادامه بدیم. خیلی خب بچه به این شکل من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. اگه شما بچه اینجا نختون کوتاه نشده بود، ما اینجا بودیم دیگه، نختون رو دقیقا به همون شیوهی که بهتون یاد دادم از مسیرهای مهره‌ای انتقال بدیم به این مهره از خونه کناریش. و اگه مثل من هم نختون کوتاه شده بود که نخ جدیدتون رو بیارین و میخواین ردیف جدید رو شروع کنین. هر ردیف 2 تا دونه مهره کم میشه، از این طرف یه دونه، از این طرف یه دونه. پس یه دونه مهره رو جا میندازین و مهرتون رو، نختون رو وارد مهره دوم از لبه از این خونه دوم میکنین و حالا شروع کنین به بافت. خیلی خب من دوباره این ردیف رو هم میبافم و خونه یکی مونده به آخر و خونه هفتم میام تا بهتون بگم که چیکار. خیلی خب بچه‌ها، من تا ردیف یکی مونده به آخر این ردیف هم پیش رفتم که همون خونه هفتمشه و دوباره 2 تا خونه از ردیف پایینیش کمتره. الان اینجا میخوایم ردیف بعدی رو شروع کنیم. شروع هر ردیف از خونه دوم ردیف پایینیشه. پس اینجا دوباره بعد این 2 سر نخ رو منتقل کنیم به این مهره یا اینکه نختون رو رد کنین و از این مهره از این ردیف شروع به بافت کنین. دیگه اینجا رو بهتون میگم که دیگه بقیه کار رو خودتون برین. الان ببین این سر نخ رو که به سمت بیرون بافته از این مسیر، از این 4 تا دونه مهره و این یکی سر نخ رو که به سمت داخل بافت هست از این 4 تا مهره از این مسیر مهره‌ای رد کنین تا برسین به این مهره مورد نظر. خیلی خوب، 2 سر نخمون منتقل شد به این مهره مورد نظر. این ردیف رو هم ببافین تا خونه یکی مونده به آخر تا وقتی که 2 تا خونه از ردیف پایینی کمتر بشه و همین روال رو ادامه بدیم بچه‌ها و با همین روتینی که بهتون آموزش دادم نخ رد کنین، نخ اضافه کنین. هر دفعه 2 تا دونه خونه، یه خونه از این ور یه خونه از اون ور از ردیف کم کنین تا وقتی که تعداد خونه های ردیف آخرتون برسه به 3 تا. من میبافم جایی که ردیفم شامل 3 تا خونه بود میام تا بهتون بگم که بافت رو چجوری ادامه بدیم. خیلی خوب بچه ها، ببینین من 2 ردیف دیگر رو بافتم وقتی که دوربین روشن نبود و این ردیف آخرم هست که 3 تا خونه داره و اون ردیف قبلیش که 5 تا خونه داره. ببینید بعد به این شکل بشه کارتون، ردیف آخرتون شامل 3 تا خونه بشه. خب حالا اینجا این فرایند کاهشی بافتمون به اتمام رسید و الان میخوایم مرحله بعد رو ببافیم. برای بافت مرحله بعد با این 3 تا خونه ردیف آخرتون کار دارین. دوباره یک مقدار نخ جدا کنین و وارد این مهره اول از این ردیف کنیم از اینجا و شروع کنیم به بافت. یه ردیف دقیقاً مثل همین ردیفی که شامل 3 تا خونه هست ببافیم تا 3 تا خونه اول هم همسر کنیم. نخ جدیده و بعد بکشین. این از خونه اول، خونه دوم نخ پایین از مهره کناریش رد میشه. 2 تا دونه مهره میندازین نخ بالا و میبافین. همسر این شکل. خونه آخر از ردیف اول رو هم
نخ پایین رو از مهره کناری رد میکنین، دو تا دونه مهرتون رو میندازین داخل نخ پایین و با نخ بالا میبافین به این شکل. ردیف اولمون که شامل 3 تا خونه هست تشکیل شد. بچه‌ها دقیقا همین کاری که تو این ردیف انجام دادیم رو انجام بدین، ادامه بدین و 3 ردیف دیگه ببافین. در مجموع 4 تا ردیف. الان یه ردیفش رو با هم بافتیم، برین 3 ردیف دیگه هم ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، همینجوری که می‌بینین این ردیف اولی بود که اضافه کردیم، ردیف دوم، ردیف سوم و ردیف چهارم به این شکل. حالا اینجا شروع میکنیم مرحله بعدی بافت رو که دوباره تقریبا 150 سانتی نخ جدا کنین و اینجا میخوایم یه دورگیری دور این بافتمون داشته باشیم از این خونه تا این خونه اون سمت که قرینه همین هست. حالا از این شروع میکنیم، میخوایم یه ردیف دور تا دور اینجا ببافیم. برای این کار نختون رو وارد این مهره کنین و حالا دقیقاً شروع کنیم بافت یه ردیف جدید رو. 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل این سر نختون که به سمت اینجا، به سمت این قسمت بافت هست و ببافین. همسر کردنم تا 3 تا خونه اول یادتون نره، نخ جدیده و بعد بکشین به این شکل. خونه اول تشکیل شد. خونه بعد رو هم روتین همیشگیمون که نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. خیلی خوب، خونه های بعد رو هم به همین منوال ببافین. من میبافم تا این خونه. اینجا این گوشه رو میام بهتون بگم که چیکار کنیم، فرقی نداره ولی خب حالا بذارین بهتون نشون میدم. خیلی خوب بچه‌ها، من اومدم تا خونه اینجا و الان رسیدم به این گوشه و میخوام بیام این سمت رو شروع کنم به بافت. اینجا دقیقا همینه، نخ پایینتون رو از مهره کناری رد کنین. فقط مهره کناری توی زاویه دیگه است. بکنین از مهره کناری رد کنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. خیلی خوب بچه ها، میبینین به این شکل شد. این دور کار رو داره به این صورت میگیره. دیگه ادامه بافتم به همین شکله، همین شکلی ادامه بدیم ببافین تا دقیقاً قرینه این نقطه شروعمون اونور بافت و بعد نختون رو رد کنین و بیاین که بهتون بگم چیکار میکنیم. خیلی خوب بچه ها، ببینین من کامل تا اونجایی که بهتون گفتم رو این دور تا دور بافتم و نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. الان میخوایم بریم واسه یه مرحله بعدی بافت. برای این کار یه مقدار نخ جدا کنین و بچه‌ها الان یه سری کار میخوایم این سمت و این سمت کار انجام بدیم. از این سمت من شروع میکنم. نختون رو از این 2 تا مهره این گوشه رد کنین و حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل این سر نختون که به سمت بافت هست. به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین، همسر کنین تا 3 تا خونه اول نخ جدیده و بکشین. به این شکل اینجا خونه اول تشکیل شد. بچه‌ها میخوایم همین روند رو ادامه بدیم تا این بالا. واسه بافت خونه بعد الان نگاه کنین، یه نخ داریم به سمت بیرون بافت، یه نخ داریم به سمت بافت. این نخ بیرونی رو از این مهره کناریش رد کنین. دوباره اینجا 2 تا دونه مهره برداریم بندازین داخل این نخی که به سمت بافت هست و ببافین.
همسر کنین و بعد بکشین. این شکل خونه دوم هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم دقیقا به همین منوال، این نخ که به سمت بیرون بافت هست رو از این مهره کناریش رد کنین. 2 دونه مهره بندازین داخل این نختون و ببافین. به این شکل. بچه ها خونه های بعد رو هم به همین منوال ادامه بدین تا برسین به خونه آخر. خیلی خب بچه ها، به این شکل من آخرین خونم رو هم به همین صورت بافتم و حالا اینجا 2 سر نخ رو بریم بین کارمهار کنین تا اینجا دیگه واز نشه و محکم بشه و دقیقا اون سمت رو هم مثل این سمت ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه ها، ببینین من هر 2 طرف رو به این شکل بافتم و الان این قسمت از بافتم تکمیل شد. بچه ها کاری که شما الان باید بکنین، برین از اول ویدیو تا الان چه کار کردیم، این رو بافتیم یه همچین شکلی، برین دقیقاً دوباره ببینین و یه همچین شکلی رو دوباره ببافین. خیلی خب بچه ها، به این شکل من این 2 تا قسمتم رو بافتم و الان تا اینجا با هم دیگه پیش رفتیم. برای ادامه بافت بیاین پارت دوم.